با سلام و درود میریم سراغ بازی اول. سازنده بازی وارفریم یعنی دیجیتال اکستریمز قصد داره بازی نقش‌آفرینی جدیدی ارائه کنه که الهام گرفته شده از انیمه پرنسس مونونوکه ساخته هایائو میازاکیه و همینطور اقتباسی از مجموعه فیلم‌های The Never Ending Story که این بازی یه اکشن جهانباز و شاید باورتون نشه نمیدونم رو چه حسابی قراره که کاملا مجانی عرضه بشه. این گیم ترکیبی از صنعت و طبیعته که تمرکزش روی کشف کردن و بازسازی جهان و جوری طراحی شده که تو طول روز بخشای زیرین یعنی غارها و سیاه‌چاله‌ها تغییر میکنن و به مرور زمان شکل میگیرن و محیطاش کاملا تصادفی و به مرور ساخته میشن که قابلیت کوآپ هم داره. گیم پلی بازی ترکیبی از مخفی‌کاری و حمله مستقیم و بازهای خیلی جذابی داره که قرار آخرای 2024 یا اوایل 2025 برای پی سی و احتمالاً PS5 منتشر بشه. یه اکشن نقش‌آفرینی آنلاین چند نفره توی یه جهان وسیع به اسم سترا روایت میشه که پر از علفزار و برف و باتلاق و چیزای زیادی برای کاوش داره. کلی منظره خیره کننده و حیرت انگیز تو این گیم هست که با تغییر فصل تغییر میکنن و باعث پریدن تشتکای شما میشن. تا حالا 6 تا کلاس براش معرفی شده که شامل سورزمن، رنجر، سورسرر، پالادین، برزرکر و اساسین میشه که تو بعضی از نبردا کنار صدها بازیکن دیگه میشه همزمان جنگید. تو این بازی میتونید زمان رو متوقف کنید، مکان‌ها رو دستکاری کنید، اتفاقات رو به عقب برگردونید و چالش‌ها رو به چندین روش مختلف رد کنید. قرار بود اوایل 2023 منتشر بشه ولی وقتی دیدن آنریل انجین 5 عرضه شده تصمیم گرفتن بازی رو منتقل کنن روی این موتور و نهایتاً آخرای 2023 منتشرش کنن که با یک سال تأخیر احتمالاً آخرای 2024 قرار بیاد روی PS5 و ایکس باکس سری X و S و PC. یه سولزاک ایزومتریک الهام گرفته شده از فرانچایز محبوب گاد آف وار که تم دارک خشنی داره و اکشن نقش‌آفرینی با مبارزات وحشیانه. موجودات اهریمنی این بازی یه چیزی رو توی خودشون حبس کردن به اسم گهار که هدف اصلی خارج کردن این گهارا از بدن 5 خدای آیر در دنیایی پر از درد و رنجه. استودیوی استیل رانینگ اعلام کرده که تو تاریخ 17 می 2024 بازی رو برای PS5 و ایکس باکس سری X و S و PC منتشر میکنه. یه اثر چینی با حال و هوای سکیروتور که توسط یه استودیوی مستقل چینی ساخته شده و در دوران فروپاشی سلسله مینگ روایت میشه که این فروپاشی باعث هرج و مرج تو کل چین شده و راهزنا و جنگجوها و مزدورا میافتن به جون هم که یه نیروی اهریمنی عجیب و غریب هم این وسط موش میدونه. آدما رفته رفته یه سری پرای داستانداری در میارن که همین باعث میشه تبدیل به هیولاهای وحشی بشن و ووچان که یه دختر زیباست تصمیم میگیره با این مشکلات بجنگه. این بازی یه اکشن نقش‌آفرینی و داستانش بر اساس اتفاقات واقعی و تاریخیه. تکسچر و گرافیک بازی خیلی جذاب و حرفه‌ای طراحی شده و سازنده اعلام کرده که توی همین 2024 برای PS5 و ایکس باکس سری X و S و PC منتشرش میکنه. عنوانی اکشن نقش‌آفرینی با تم علمی تخیلی پس آخر زمانی که شما رو در نقش یه شمشیرزن خیلی خطرناک قرار میده به اسم آریسا که هدفش اینه شهرهای باستانی مخروبه رو پاکسازی کنه و راز تموم شدن جهان رو کشف کنه. آریسا با دست راستش سلاح‌های زیادی رو دست میگیره و با حرکات ظریف و حرفه‌ای کمبوهای خفنی رو میچپونه تو شکم انمیا و با دست چپش میتونه چندین جادو و طلسم به کار ببره. جلوه‌های بصری چشم نوازی براش طراحی شده که استایل انیمه‌ای داره و قطعاً برای سولز بازا لذت بخش و برای طرفدارای انیمه فوق‌العاده برگریزونه. داستان اصلی بازی در مورد یه ماده است به نام گل که همه جا پخش شده و باعث شده هیولاها به وجود بیان. شما باید از شهر هاونزول شروع کنید و به فاضلاب‌های سرد و مرطوب و شهر آسمونی بالای دریاچه و لایه‌های پیچیده زاغه‌ها برید و با ناامیدی بجنگید. این گیم قراره توی همین 2024 برای PS5 و PC منتشر بشه. دنیای مرموز نوردینیا پر از اسرار باستانی و توسط جزر دریا غرق شده و دزدا نور رو دزدیدن. برای همین شب تموم بشو نیست و ما باید به اعماق مه در جهانی تاریک بریم و مردمی که به ارتفاعات پناه بردن نجات بدیم. این RPG جذاب به پلیر اجازه میده که تو محیط تغییراتی ایجاد کنه و این تغییرات تاثیر مستقیم روی داستان بازی داره که باعث میشه هر بازیکن روایت مخصوص خودش رو داشته باشه. از فعالیت‌های اصلی گیم میشه به روشن کردن فانوس‌های دریایی و کشف جنایات گذشته اشاره کرد که مکانیزم‌های جذابی رو شکل دادن و باید ارواح رو جمع کنیم و باهاشون ارتباط بگیریم تا داستانشون رو بفهمیم و از این طریق مردم جهان رو به هم متصل کنیم و نظم رو به این جهان برگردونیم. کاراکترهای خیلی خفنی براش طراحی شده که دارید نمونه‌هاشو می‌بینید و به نظرم یکی از یونیک ترین سولزای آینده است. توسعه دهنده گفته به احتمال خیلی زیاد آخرای 2024 برای ایکس باکس سری X و S منتشر میشه. اکشن نقش‌آفرینی سایفای که به خاطر درگیری علم با ایمان کل تمدن در حال فروپاشی و پلیر باید وسط این هرج و مرج با هیولاهایی که معلوم نیست خوبن یا بدن مواجه بشه. مکانیک بایندینگ سیستم بازم شما رو
دعوت میکنه به جمع‌آوری جوهره جنگجویان کشته شده تا باهاش مهارت تواناییتون رو افزایش بدید تا به استایل بازی خودتون برسید و محدود به سپر و شمشیر نباشید. سازنده گفته شلوغی و جنب و جوش این بازی رو از محل زندگی خودمون یعنی برزیل الهام گرفتیم و سعی کردیم با موسیقی سنتی خودمون تلفیقش کنیم و قراره توی 2024 برای پی سی منتشر بشه. لطفاً با لایک و سابسکرایب منو حمایت کن. دمت گرم. یه اکشن نقش‌آفرینی تک نفره که تلفیق شده با هنرهای رزمی چینی و از شهر لویانگ در زمان سلسله تانگ شروع میشه که چین اون زمان خیلی خوب شبیه سازی کرده و با موسیقی سنتی زیباش آدمو میبره به اعماق آسیای شرقی. تم کلی بازی خیلی شرقیه تا این حد که باس‌ها هم خیلی شبیه بودا و شیوا و الهام گرفته شده از تندیس‌های مقدس آسیایی هستن. یه انیمه هم با همین اسم هست ولی فکر نمی‌کنم ربطی به این گیم داشته باشه. سازنده گفته توی 2024 نسخه دمو رو برای پی سی منتشر میکنه و در نهایت توی 2025 بازی کاملا در اختیار عموم قرار میگیره. Project Awakening. شش سال تمام دارن روی این بازی کار میکنن و انقدر طول کشیده که کم کم داشتم فکر میکردم ایسکامون کردن، ولی با توییتی که سازنده زد و گفت داره تکمیل میشه و کنسل نشده امیدوار شدم. این بازی اکشن نقش‌آفرینی فانتزیه که تو زمان قرون وسطا روایت میشه و حالت کوآپ تا 12 نفر همزمانو داره و پر از خشونته. احتمالاً توی 2025 برای PS5 منتشر میشه و شک ندارم که یکی از بهترین بازیهای زمان خودش و دنیای سولز رو دگرگون میکنه. مبارزه‌های بی‌رحمانه و زیبایی بصری چشم نواز از خصوصیات بارز این گیمه که در حدود 800 سال قبل از اتفاقات بازی دانجن فایتر آنلاین شما در نقش کزان ژنرال ارشد امپراتوری پلوس قرار میگیرید و بعد از اینکه توسط امپراتور به دروغگویی و خیانت متهم میشید مداوم تحت تعقیب گارد محافظتی هستید و باید در تبعید به دنبال انتقام گرفتن باشید. این بازی اکشن نقش‌آفرینی هاردکور با نبردهای هکن اسلشی که استایل انیمه‌ای داره و مکانیزم پیشرفتش اینجوریه که هر چی مأموریت بیشتر انجام بشه شکست دادن باس‌ها سخت‌تر و سخت‌تر میشه. توسعه دهنده‌های بازی گفتن که در تلاشیم اوایل 2025 بازی رو منتشر کنیم اما قول جدی ندادن و قراره برای PS5 و ایکس باکس سری ایکس و اس و پی سی منتشر بشه. اکشن نقش‌آفرینی با تم فانتزی دارک، یه تریپل ای با گرافیک محشر که ظرافت‌های خاص خودشو داره و تو جهانی واقع‌گرایانه باید با موجودات عجیب غریب و غول‌پیکر بجنگیم. استودیو کره‌ای هاوند 13 گفته که بازی برای PS5 و ایکس باکس سری ایکس و اس و پی سی عرضه میشه ولی اطلاعات بیشتری هنوز نداده و تقریبا در حاله از ابهامه. قرار سفر کنیم به ژاپن دوران فئودال که پر از درخت‌های مخوف و هیولاهای غول‌پیکریه که توسط یه بیماری این شکلی شدن. نقش‌آفرینی جهانبازی که ترکیبی از اساسین کرید و گوستاف سوشیماس با سیستم مبارزه سورز لایک. تمرکز این بازی روی حرکات رزمیه که رفته رفته میتونید بیشتر یاد بگیرید و دشمنا رو به روش‌های مختلفی نابود کنید یا باهاشون دوئل کنید. نحوه شمشیرزنیش یکم شبیه سکیرو، برای پیروز شدن در مقابل حریفا باید حرکاتشون رو خیلی خوب تحلیل کنید و دقت زیادی داشته باشید و حتی میتونید داخل آب برید و با مارها و موجودات عجیبم بجنگید. سازنده هنوز زمان دقیقی برای انتشارش اعلام نکرده ولی گفته اول برای پی سی میاد و بعد یه مدت برای کنسول هم عرضه میشه. جهان آرسیلتوس یه زمانی مرفه بود ولی توسط خلأ بلعیده شد و به سرزمین مرگ تبدیل شد. این گیم اکشن نقش‌آفرینی با استایل فانتزی تخیلی که هرچی بیشتر بازیش میکنی بیشتر توی تاریکی و کبودی فرو میری. شخصیت اصلی بازی خیلی ورزیده طراحی شده و توی دنیای نیمه موز به صورت خطی پیش میره که از شمشیر کوتاه یا بلند، عصا، خنجر و حتی جادو میتونه استفاده کنه. هدف اصلی بازی جمع کردن تیکه‌های یادگار بزرگی که باید در نهایت بچسبونیمش به هم و بذاریمش توی حفره‌ای که باعث ایجاد خلأ شده تا جهان از ظلمت نجات پیدا کنه. سازنده ها هیچی در مورد تاریخ انتشارش نگفتن ولی تو استیم زده 2025 منتشر میشه که هنوز پلتفرمی هم براش تعیین نشده. سرپیچی از سرنوشت باعث میشه وارد یه مسیر پر از چالش و مبارزه بشی در قالب اکشن نقش‌آفرینی که یکم هم ماجراجویی خاص خودشو میطلبه. بازی دو تا شخصیت قابل پلی دادن
داره که یکی هجومی‌تر و یکی دفاعی‌تر و هر کدوم سلاح‌ها و سبک مبارزه منحصر به فرد خودشونو دارن که هر جوری هم دوست داشته باشید میتونید شخصی سازیشون کنید. منظره‌ها و سیاه‌چاله‌های بازی با دقت زیادی طراحی شدن و تجربه خیلی خوبی رو رقم میزنن که سازنده گفته توی 2025 برای PS5 منتشر میشه. و اما آخرین بازی مربوط به یه عروسک سفالیه که تبدیل به انسان شده و دنبال تیکه‌های آب میگرده و توی دنیای پر از تهدید و خطر با ابرقول‌ها میجنگه. به نظر میرسه این اکشن نقش‌آفرینی مبارزات وولانگ و با داچای مخصوص سولز لایک ترکیب کرده و یکم هم خلاقیت و تغییرات خودش رو اضافه کرده و برای ساختن موجودات از اساطیر سلتیک الهام گرفته که نبردهای حماسی و جذابی رو میشه تجربه کرد. شما باید با پیشبینی و حیله‌گری به قدرت‌های افسانه‌ای غلبه کنید و سریعا با شرایط سازگار بشید و دنیا رو از خشکی و نابودی نجات بدید. استودیوی نکسون تاریخ دقیقی براش مشخص نکرده اما گفته به زودی برای PS5 منتشرش میکنه. پس اگه دوست داری بازم از این ویدیو برات بسازم سابسکرایب لطفاً یادت نره.